میدونم کلی مانع هست وقتی میخواید کامیک خوندن رو شروع کنید، اما من سعی کردم با اون یه ذره چیزی که بلدم و سرچی که کردم کمک کنم این موانع رو پشت سر بذارید و لذت کامیک خوندن رو از خودتون دریغ نکنید. خب مورد اول این که اوکیه که همه چی رو ندونید و در واقع همه چی دونستن غیر ممکنه. یه چیز دیوانه کننده است شما میخوای داستان رو شروع نکنی چون که همه اتفاقاتی که افتاده رو نمیدونی. بعضیا یه کمالگرایی دارن یا یه کنجکاوی که میگن آقا من که نمیدونم قبل و بعد این داستان چی شده و کلا تا حالا کامیک نخوندم، کلی مسئله است که نمیدونم، حتما گیج میشم و نمیفهمم. نه اینجوری نیست. صبر کنید من بهتون میگم. یه اصلی توی کامیک داریم که نویسنده و کسی که اون داستان رو طراحی میکنه به شما سرنخ‌های قبلی رو اگه نیاز باشه میده، چون اونا هم میدونن که آقا ما وقتمون از سر راه نیاوردیم که همه رو بشینیم بخونیم. پس خیالتون راحت باشه اگه لازم باشه چیزی رو بدونید که تو روند داستان تاثیر داشته باشه، خود نویسنده‌ها توش گنجوندن، نگران نباشید. مثلا ما یه چیزی داریم توی سریای کامیک به اسم ایشو یا نسخه 0. حالا این چیه؟ این برای زمانیه که نویسنده به دلایلی میخواد داستانایی که قبل این رویداد بوده رو همه رو بریزه دور، همه رو باطل اعلام کنه و خودش یه سری داستان پیش زمینه و داستان اصلی برای وقایع قبل این روند داستان فعلی تعیین کنه، که به این قضیه میگن ریبوت، که توی فیلم هم داره. طرف میگه آقا بیا هر چی که قبل این قضیه بوده رو بریز دور، کلا داستان قبلی رو بریز دور، داستان قبلی این شکلی بوده، که بهش میگن نسخه 0. در واقع قبل قسمت 1 یه سری کامیک یه قسمت 0 میذاره و هر چیزی که پیش درآمد یا هر پیش زمینه‌ای که لازم باشه شما بدونید و اونجا براتون توضیح میده. اوریجین استوری یا تاریخچه فلان کاراکتر رو اگه شنیده باشید تو اینجور نسخه ها معمولا به کار میره، نسخه های 0 یا ریبوت، چون میان میگن که مثلا فلان کاراکتر قدرتاشو از کجا گرفت، چه جوری شد که به اینجا رسید و اینجای داستان چجوری سر و کلش پیدا شد. هرچی که به قبل نیاز باشه رو اشاره میکنن. جمع‌بندیمون این باشه که نگران از دست رفتن هیچی نباشید و هرچی که نیاز باشه رو خودشون بهتون میگن و بهش اشاره میکنن. مطمئن باشید نه گیج میشید نه چیزی رو از دست میدید. خب حالا از کجا شروع کنیم؟ ببین اگه شما سرچ کنید که کامیک خوندن از کجا شروع کنیم، کلی لیست بلند بالا احتمالاً میاد که گیج میشیم. بهترین گزینه از نظر من و نظر یه سری دیگه اینه که شما ببین به کدوم کاراکتر علاقه داری یا نسبت به کدوم سری داستان کنجکاوی. مثلا یه فیلمی دیدی، یه چیزی دیدی، فضولیت گل کرده که بری ببینی توی این سری مثلا کامیک راجع به فلش چیه، راجع به ریورس فلش چیه، مثال میزنم. خب میری کامیکشو میخونی و بهترین انگیزه است برات دیگه، تو کنجکاو اون کاراکتری، اون کاراکتر رو دوست داری، شروع میکنی خوندن اون. فقط از وسطش یهو شروع نکن خوندن، بیا از اولش بخون. اگه 0 داشت که چه بهتر، مثلا 0 رو بخون، بیا شروع کن 1 2 3 4. اگرم نداشت همون از اول سری کامیک شروع کنی، حله. پس از کجا شروع کنیم؟ از هر جا که دوست داری، از هر کاراکتری که دوست داری. مثلا من از بتمن خوشم میاد، میخوام شروع کنم کامیکاشو بخونم، میرم سرچ میکنم تاپ بتمن کامیکس یا یه کامیکی ازش دیدم، کامیک‌های برتر راجع به بتمن پیدا می‌کنم، دیگه شروع می‌کنم خوندن به همین راحتی. یه چیز دیگه‌ای که باید راجع به دنیای کامیک بدونین، دنیاهای موازیه. تو کامیک‌های مختلف مثل مارول و دی سی یونیورس‌های مختلف وجود داره. یعنی بر این تئوری بنا نهاده شده که دنیاهای موازی وجود داره، یونیورس‌های مختلف. مثلا یه مهدی اینجا تو کره زمینه، یه مهدی توی دنیای دیگه توی کره زمینه دیگه، یه مهدی توی جای دیگه توی کره زمین دیگه، توی دنیای موازی دیگه، همه با هم داریم همزمان زندگی میکنیم. ولی ممکنه مثلا مهدی اینجا سفیدپوست باشه، مهدی اونجا سیاه‌پوست باشه، ولی مثلا یه چیزایمون مشترک. ببینید یونیورس، یونی میشه 1، مولتی میشه چند تا. یونیورس های مختلف مولتیورس مارول رو تشکیل میدن که توی مولتیورس مارول ممکنه ما چند تا اسپایدرمن داشته باشیم. اسپایدرمن نمیدونم 2099، اون اسپایدرمن سیاه سفیده، اون اسپایدرمن پیتر پارکر، اسپایدرمن مایلز مورالس و همه اینا موازی با همن. حالا یه اتفاقایی بعضی وقتا پیش میاد که اینا میان با هم قاطی میشن یا همدیگه رو میبینن یا یه بازه‌هایی تو داستان‌های هم دخیل میشن. لازم نیست راجع به اینم گیج بشید، چون که اگه نیازی باشه توش اشاره میکنن به این. فقط می‌خواستم کلیتش رو بدون. اینم در نظر داشته باشین، بد نیست که ما مارول کامیکس داریم و مارول استودیوز. مارول کامیکس کامیک‌ها رو مینویسه و منتشر میکنه. مارول استودیوز هم داستان‌هایی که در قالب فیلم سینمایی روایت میشن. شنیدین MCU دیگه؟ اون مخفف مارول سینماتیک یونیورس، دنیای سینمایی مارول. اونم بذارید کنار، هیچ. فقط می‌خواستم بدونید که برای دی سی هم DCEU، DC Extended Universe. مثلا فیلم‌ها تو این دنیاها روایت میشه.
بعد سیاره‌های مثلا سیاره زمین توی یونیورس‌های مختلف برای اینکه قاطی نشه براش عدد گذاشتن. مثلا یونیورس اصلی مارول سیاره زمینش 616، مثلا زمین 616. اگه سرچ کنید مثلا پیتر پارکر اسپایدرمن زمین 616 یا زمین اصلی. ولی دنیای سینماییشون هم داره با الهام از دنیای کامیک این دنیاهای موازی رو میاره، یونیورس های مختلف، و احتمالاً در آینده ببینیم مثلا مایلز مورالس اولش توی کامیک برای دنیای مارول یونیورس اصلی نبود، اسپایدرمن سیاه‌سفیده برای زمین مثلا 300، یا مثلا فلش جی گریک برای یه دنیای دیگه است، فلش بری آلن برای یه یونیورس، یا فلش های دیگه مثلا برای یونیورس های دیگه که تو واقعی مثل فلش پوینت اینا میان با هم قاطی میشن و به دنیای هم راه پیدا میکنن. فقط می‌خواستم کلیتش رو بدونیم. اینا شماره دارن پس قاطیش نمی‌کنیم. خب حالا از کجا کامیک رو تهیه کنیم و بخونیم؟ دو تا راه داریم. در واقع تو دو تا قالب کامیک منتشر میشه، کاغذی و دیجیتالی. کاغذیشو اگه بخواید بخرید خب واضحه از کتاب فروشی‌ها یا جاهای مختلف که تو ایران خب کمترن، اما بعضیا توی سایت‌های ایرانی، یه سری سایت‌های ایرانی سرچ کنین میفروشن این کامیک‌ها رو، چاپ میکنن و خب مثل یک کتاب برای شما تهیهش میکنن، بعضیا سفارش هم میگیرن، چاپ میکنن و به شما میفروشن. ترجمه شدن بعضی جاها پیدا میشه. یه سری سایت‌ها و کانال‌های تلگرامی و جاهای مختلف بگردین ترجمه شده یا اصلیشو فایلشو میذارن که اینم جلوتر بهتون میگم چه جوری باید بخونید. اما در واقع اگر فیزیکیشو بخواید، کاغذیشو بخواید، تو سایت‌ها سفارش میدین و میخرین که واضحه. اما دیجیتالیش اگه قانونی بخواید بخرید از سایت‌هایی مثل کامیکسولوژی، گوگل پلی بوکس که باید پرداخت بین‌المللی و این وسط یک جوری ردیفش کنین دیگه با گیفت کارت یا هر روشی که خودتون بلدین. اونو میخرین، خب رسما برای شما میشه مثل گیم یا فیلم یا هر چیزی که رسما میخرید قانونی اینجوری. ولی اگه میخواید رایگان دسترسی داشته باشین میتونین آنلاین بخونین که برای این کار کافیه سرچ کنید رید کامیک آنلاین. یه سری سایت براتون میاره که کارتون رو راه میندازه و هر کامیکی که سرچ کنید معمولا اونجا هست، دیتابیس‌های خیلی قوی دارن، ایشوهای مختلفش هست و شروع میکنید خوندن راحت، برنامه‌ای هم نمیخواد. اما اگه به هر روشی کانال‌های تلگرامی از سایت‌ها یا هر جا فایلاشو دسترسی بهش پیدا کردید، معمولا یه سری فایل داره با پسوند .cbr، یه فرمت فایل خاص خودشه که میتونید از سایت‌هایی مثل گت کامیکس این فایل‌ها رو دانلود کنید که اینا به یه نرم افزار دیگه‌ای برای اجرا شدن نیاز داره. برای مثال نرم افزار سی دیسپلی اکس، شما این فایل رو مثل فایل پی دی اف میندازید توش، مثل پی دی اف ریدر هست، اینم کامیک ریدر، باز میکنید، ورق میزنید و ازش استفاده میکنید. پس شد آنلاین خوندن، گرفتن فایلش و استفاده از نرم افزار، یا خریدن نسخه فیزیکی یا دیجیتالی به صورت رسمی. خب من همه سعیمو کردم که موانع و سوالاتی که هست رو براتون برطرف کنم که بیاید به سمت کامیک حداقل تستش کنید، بخونید ببینید خوشتون میاد خوشتون نمیاد چجوریه، ولی به نظرم خالی از لطف نیست. اگه مشکل دیگه ای داشتید اینجا مطرح کنید، دور هم جمع شدیم که همین چیزا رو ردیف کنیم دیگه، با هم دیگه عشق کنیم. اگه نظر یا پیشنهادی دارید خیلی ممنون میشم با هم در میون بذارید که سطح و کیفیت کارو ببرم بالا. حمایتاتون خیلی انگیزه میده، حتی لایک کردن، کامنت گذاشتن، معرفی کردن به دوستاتون یا هر کی فکر می‌کنید از این محتوا لذت میبره. ویدیوهای دیگه رو ببینید. یه ویدیو مثلا ساختم راجع به اینکه چرا کامیک، اصلا کامیک چیه و چرا چرت و پرت نیست. اینا رو به هر کسی که نقد میکنه میتونید نشون بدین که آقا کامیک یه سری خوبیام داره دیگه. دمتون گرم، خیلی ممنونم ازتون. پس فعلا